بسم الله الرحمن الرحیم. خوش آمدین بازم به لکچر بعدیتان که موضوع داستان درباره دنتال امپلانت است. دکتر صاحبا، دنتال امپلانت در مدرن دنتستری یا در طبابت دندان امروز بسیار یک جای یا قسمت اهم یا بسیار یک رول مهم در خصوصا در قسمت از دندان های کسایی که سنش خوب است یا سن بسیار در سن جوانی قرار دارن، به خاطر از اینکه دندان های دو طرفش تخریب نشه. یک پروسیجر بسیار خوب می باشه و یک پروسیجر است که از تخریب و یا همچنان از بونلاس جلوگیری میکنه. پس امپلانت سرجری یا امپلانت از from basic to advanced، از قسمت ابتدا تا یا از قسمت اساسی تا قسمت ادوانسش که به کدام شکل می باشه و کدام معیارات شما باید در نظر بگیرین، ناستریو انتگریشن چی رقم صورت میگیره، تمام شده. این لکچر انشالله کور میکنیم. در اول کی ایریاز کورد، یعنی چیزهای مهمه که باید یا کلیدهای مهمه که باید کور شوه و یا هم باید بفهمیم و بخوانیم. history of implant استک، what is implant، why implant، چرا ما میخوایم امپلانت استفاده کنیم. بون بیولوژی را باید بخوانیم، بون سل ساستو اینتگریشنز و implant versus natural tooth، one stage implant versus two stage implant، patient selection، indicationش هم میخوانیم، anatomical consideration هم میخوانیم، consideration هم میخوانیم، diagnosis and treatment planش هم میخوانیم، implant planning، contraindication، available bone principle of implant positioning، vertical positioning of the implant، crown height، available bone height، buccolingual position، available bone width، mesiodistal positioning، rule number 1, 2, 3, and 7، implant size، angulation of implant، available bone angulation، missing teeth number، implant design، abutment number، abutment position، implant placement، available bone flap raise technique، flapless technique، surgical procedure، suturing the flap and post-operative instruction که ما با مریض میکنیم. یعنی وقتی که شما میخواین که بسیار که صرف امپلانت مطالعه کنید، این نقاط است که باید شما بفهمید در کدام بون چرا امپلانت پاستور اینتگریشن چی رقم صورت میگیره، کدام پیشنت شما سلیکت میکنین، وان استیج، سکند استیج یا تو استیج چی مانو و چقدر ضرورت است که امپلانت باید موجود باشه، ببخشید بون باید موجود باشه یا عظم باید موجود باشه. و دیگه ای که میزیو دیستال پوزیشنینگ از باید کدام قسمت باشه، یعنی وقتی که شما امپلانت در فاصله یا در اسپیس که در اونجا دندان نمی باشه، این اینجل سری هم می باشه، به کدام اندازه باید شما طرف بکل بانین، به کدام اندازه باید طرف لنگوال، آیا مور باید طرف بکل باشه یا مور طرف لنگوال باشه، این تمامش شما میخوانید. فلپ چی رقم شما ریز میکنین، اپارتمنت کدام اپارتمنت انتخاب میکنین، تمامش شما میفهمین و میخوانید. The history اول میگه throughout the history of civilization، در جریان تاریخ متمدن که شما مطلب یعنی از پیش شاید خبر باشین و یا نباشین، significant value has been in the presence of a complete set of teeth both for functional and aesthetic reason. یا مثلا در تاریخ civilization که است سیت کمپلیت دندان ها یک significant value دیده شده، هم به خاطر زیبایی و هم به خاطر فانکشن. از این بسیار خوب دیدن و یا هم فانکشن که میکنه دندان ها، فانکشن نمی است که شما توسط از او غذا میخورین و استاتیک این باعث از این میشه که استاتیک خوب شاید شما نداشته باشین. بودگل دایمنشن و یا در خود قسمت فیس یا چهره تان به سه قسمت تقسیم شده است. اگه دندان نداشته باشه میبینی که
قسمت پایین رویش بسیار خرد می باشه. ریزن است که دندان ها نداره، کلیکینگ ساوند می باشه یا درد تی ام جی می باشه. با مرور دوم یا قسمی که experiments started with gold، یعنی استفاده کردن و یا از او خواستن که امپلانت بسازن. امپلانت یعنی چیزی که شما غرس میکنید. یک از گلد. These did not prove to be very successful primarily due to rejection of the foreign body dental implant. In order for the implant to be successful, the replacement tooth and the bone need to fuse together. یعنی این چیزی که از گلد و الای جور شده، از این خاطر میگه یا ریجکت شدن یا دور شدن به خاطر که، یا رد شدن به خاطر که یا یک فیوژن یا یک اتصال خوب بین دندان و بین، ببخشید، بین بون و بین دندان درست به وجود نامد چیزی را که استفاده میکنه. یعنی منظور از این است که the replacement tooth and the bone need to be fused together. The replacement tooth یعنی چیزی که به جای دندان شما جاگزین میکنین و با بون و یا عظم که در قسمت قرار میگیره، او باید بسیار خوب با یکی دیگه فیوز شود. دیگه از این خاطر در 1952 a part of research by the Dr. Ingvar Brenmark team surgically implanted titanium metal parts containing optical device into the lower leg of the rabbit to start the healing process within their bones. But when they tried to remove the metal frame optics from the bone, he famously discovered that the bone and the titanium had become virtually inseparable. Almost immediately, it occurred to the Dr. Brain that there could be useful application for the discovery of osseointegration. در سال 1952 دکتر برن مارکس کسته که یک تجربه را انجام دادن که تیتانیوم در قسمت پای ربط یا خرگوشی استفاده کردن و بعد از یک مدت دیدن که یا میخواستن اون را جدا کنن، دیدن که یک آستیوانتگریشن بسیار خوب به وجود آمده. یعنی بون یا عظمتان با خود تیتانیوم بسیار محکم شده که حتی جدا نمیشه. پس یا میگه ایره بسیار خوب مطالعه کردن و یا هم it could be useful application for osseointegration. یعنی ایره بسیار مهم دانستن که یک چیز بسیار مهم است با osseointegration. از اونمو با مینی امپلانتس یا امپلانت هایی که شما در دندان غرس میکنین یا در ارتودنسی استفاده میکنین یا خود می پلیت سکرو، هر چیزی که در داخل استخوان وقتی که کسر میکنه، این کل چیز بازی از نیکل تیتانیوم ساخت. علتشی بود که یا با بونتان بسیار سازگاری خوب داره و علت دیگه که یا ایر استفاده کردن علتشی بود که بسیار محکم بود، دور نمیشد و با انساجی که دو قسمت قرار داشت هیچ کدام تخریبات یا هیچ کدام ریجکشن یا نداشتن. از این خاطر یا یک وسیله بسیار خوب آستیوانتگریشن تیتانیوم نامیدند. The first titanium dental implant was placed in human volunteer in 1965. دکتر برن مارک کسی بود که اولین دندان امپلانت به کسایی که یعنی یا والنتیر داشتن، یعنی کسایی که داوطلب بودن که اینمی پروسیجر بالایشان چی شوه اجرا شوه. در سال 1965 اولین دندان امپلانت صورت گرفت. Dr. Bryn Mark came up with a way to implant 4 pieces of titanium into the patient's lower jaw until his death. 4 decades later, the patient used those 4 titanium implants for successfully anchor a lower denture. یعنی 4 دندان یا 4 امپلانت را در اونجا غرس کرد. Until his death 4 decades later, the patient used those 4 titanium implants for successfully anchor a lower denture. یعنی از این می 4 دندان یا تانستن که lower denture implant هم چی کنه anchor، یعنی از این بسیار successful یا به شکل بسیار خوب استفاده کنه. پس از اینمی خاطر دکتر برین مارک که هستک father of the modern dental implantology لقب دادن. دیگه what is implant؟ حالا شما میاین این خو هیستریش بود که در کدام سال یا ترای کردن. در سال اینجا شما دیدین که در سال 1952 یا ایره ریسرچ کردن. یعنی ریسرچ چی رقم شد که پای رابط اینمی خرگوش شکست و یا به شکل یعنی اما تادی نیکل تیتانیوم جفتیده بود و او را در پای خود رابط یا خرگوش دور دادن و دیدن چند وقت بعد که میخواستن او را جدا بسازن،
قسم دیدن که این ربط یا خرگوش که از چند وقت بعد پس اونم پاش که شکسته بود حرکت میکرد. پس یا دید که حالا باید چیزی را که شما استفاده کردن یا چیزی را که یا استفاده کردن تیتانیوم موتی را میخواد جدا کنه، دید که حالا بیخی جدا نمیشه، بسیار محکم با ازم چسبیده. بعد از او یا ایره یک وسیله خوب آستو اینتگریشن دانستن. در 1952 امی اکسپریمنت یا تجربه صورت گرفت تا که در 1965 یا قادر به این شدن که یعنی پیشنهاد کردن که والنتیر، یعنی ای در چندین اشخاص گروپش از اشخاص به یا چی میشه سلکت میشه و بعد از او نیکل تیتانیوم ماندن دنتال امپلانت غرس کردن و بعد دیدن که با مرور زمان مریض نه کدام پاتولوژی به وجود آمد، نه کدام ابسس به وجود آمد، نه به انساج صدمه رسان، نه به عظم صدمه رسان، نه به دندان که در پهلویش بود صدمه رسان، به هیچ صدمه نرسان. پس یا قادر به این شدن یا فهمیدن که چیز است که به انساج، به عظم، به دندان، به هیچ صدمه نمیرسانه. حالا میخوانیم که what is dental implant یا what is implant. So it is an artificial dental root that is surgically inserted into the jawbone and that can be used by the dentist as a platform for prosthesis. implant یک خوبی بسیار مهمه که داره، اوی است که شما وقتی که از implant استفاده میکنین ضرورت به تراشکاری دندان پهلویش نیست. دوم، ضرورت به این سعی کنین، ما برتان درس دادیم، برتان گفتیم که وقت در قسمت از دهن ما از بین میره، وقتی که شما کراون میتین، بریج میتین، هر چیز میتین یا هیچ چیز نمیتین، در اون قسمت بون ریزارپشن میباشه که ما گفتم بون ریزارپشن در هفته اول، در ماه اول، در سال اول بسیار زیاد میباشه، اما به مرور زمان آیسته آیسته چی میشه؟ کم شده میره که 0.02 میلیمتر در یک سال بود. این رو براتون گفته بودم. پس اینمی وقت فرق میکنه، اینمی بون لاس که در کدام سایت شما غذا استفاده میکنین و یا غذایی که میخورین غذای سخت است یا نرم است، کل بون لاس به این چیزا چی داره؟ ارتباط داره. به خاطر که من گفتم عظمی که بعد از کشیدن دندان میباشه وظیفه زیر داره که از دندان محافظت کنه، به او یک ساکت یا الا نباشه. وقتی که او از بین میره بعد از او دیگه وظیفه او دندان چی میشه؟ از بین میره. پس اکثر اوقات شما دیده باشین که در جایی که شما دندان غرس میکنین میبینین که وزن در اون ناحیه بسیار پایین رفته نسبت به جایی که دندان است. پس امپلانت یک وسیله بسیار خوب است که در اونجا چی نشه؟ عظمتان ریزارب نشه به مرور زمان. پس این یک وسیله بسیار چی میباشه؟ خوب میباشه. دوم که شما میخوانین در اینجا why implant، چرا شما امپلانت انتخاب میکنین یا انتخاب کردین؟ to avoid tooth preparation and possible sequelae، یعنی چیزی که از اثر یعنی to avoid tooth preparation که از دندان، از تراش دندان جلوگیری کنیم، و یا چیزی که بعد از او به وجود میاد. بعد از او مثلا شما دندان تراش میکنین، از تراشکاریتان میشه که شما حرارت بسیار زیاد بتین در جریان تراش کردن و باعث از این شود که نکروسیس به وجود بیاید. دوم، از اثر از اینکه شما دندان تراش میکنین میشه تراشکاریتان بسیار منظم نباشه و باعث از این شود که در تحت پشت کریس به وجود بیاید، پلاک به وجود بیاید، کلکولس به وجود بیاید، در قسمت مارجین بیره استنینگ به وجود بیاید، بدبویی دهن به وجود میاد. این چیزی است که بعد از اینکه شما دندان تراش میکنین به وجود میاد. No need for connector between pontic and abutment teeth. ضرورت به بین پونتیک و اباتمنت ضرورت نیست که اینجا شما دیگه به کنکتر ضرورت داشته باشید که در دو طرف شما چی کنین؟ او را کنکت کنین. Avoid mechanical risk of conventional bridge. Avoid mechanical risk of conventional bridge. conventional bridge اونمو بریج است که شما عادی استفاده میکنین که در دو طرف چی استفاده میکنین؟ در دو طرف شما ضرورت به این دارین که چی بتین در دو طرف دندان رو نصب کنین. پس ریسک از او اکثر اوقات میتونه فرکچر شوه، میتونه صدمه به دندانتان برسانه. از این خاطر ضرورت نیست. به خاطر که وقتی شما امپلانت میتین ضرورت به کنکتر هم نیست. به هر امپلانت که ماندین دو از خود اباتمنت هیلینگ اباتمنت داره یا خود اباتمنت داره، دو شما کراون نصب میکنین. ضرورت به این نیست که با دندان پالیش کنکتر باشه، از متل استفاده شه. دنچر ریتنشن اند سپورت.
وقتی که شما در دو دنچر میتین و یا هم شما استفاده چی را میکنین، پارشل اور کمپلیت دنچر، دنچر ریتنشن و سپورت بسیار خوب از حاصل کرده میتونین. فول پارشل دنچر، ریموویبل پارشل دنچر یا فیکس پارشل دنچر است، ساری اند کمپلیت دنچر است. در اینجا شما اگر از امپلانت استفاده کنید، خوبیش است که 90 تخریب به دندان پهلویش نمیرسه. در بون بیولوژی که شما میبینین، یعنی بیولوژی بونه که شما مطالعه میکنین، در اینجا گفته که successful treatment in dental implantology required the maintenance of the implant health over a long period of time, such that the implant continues to improve the function of the prosthesis. یک امپلانت را که شما پلیس میکنین در قسمت از دهنتان، به خاطر بقای از او، به خاطر فنکشن از او، به خاطر سپورت از او، به خاطر وظیفه درست اجرا کنه، باید شما هلت آف امپلانت مینتین کنین، یعنی نگهداری کنین. علت از یا هدف از چی است؟ دکتر صاحبا، وقتی که شما امپلانت به کس میکنین، اولین چیزی را که میبینین ایره میبینین که آیا مریض حفظ الصحیش چطور است. اگر مریض حفظ الصحی درست نداشته باشه، اگر مریض چین سموکر به سیگرت باشه، اگر مریض دیابتیز ان کنترل داشته باشه، این چیزایی است که ریسک امپلانت فیلیر را بسیار زیاد میکنه. اگر مریض جنجیوایتیس داشته باشه، اگر مریض پریدونتایتیس داشته باشه، اگر مریض کدام تخریبات دیگه داشته باشه، اگر مریض دنداناش بسیار کریس داره، علت کریس حفظ الصحی نادرست است. پس او باعث از این نمیشه که یک امپلانت با بقای خوب، با یک سپورت خوب شما داشته باشین. Bone are composed of two types of tissue. هر عظم که هستک دو رقم چی داره، دو تایپ داره یا از دو چیز ساخته شده. یکی لیر خارجی از او است که به نام کارتیکل یاد میشه یا کامپکت بون یاد میشه، which is strong, dense and tough، که سخت، مقاوم و بسیار چی استک، زخیم استک، یعنی بسیار سخت استک. این شما بسیار خوب میتونین دیده که در رپس حیوانات شما ببینید. اکثر اوقات نام خدا کلتان آشپزی میکنین، وقتی که رپس یا قبرغه را آورد، دمی قبرغه شما یک میخه بکوبین. وقتی که شما میخه میکوبین، امی لیر بیرونی ازی بسیار سخت است، کوکا یا میخ بسیار به مشکل داخل میره. به مجرد که در داخل رفت، میبینین شما یک خالیگاه، یک ساحه را احساس میکنین که مقاومتش بسیار کم میشه و بعد از اون پس که از اون طرف قبرغه کوکا را بیرون میکنین، باز مقاومت میکنه. اون امور به نام کارتیکل پلیت یا کارتیکل بون یا کامپکت بون میگه. دوم در قسمت اسپنج اینر لیر کار تریبیکولی یا کانسلس بون. تریبیکولر بون یا کانسلس بون قسمت است که توسط خود کارتیکل بون احاطه شده. This network of the trabeculae is lighter and less dense than compact bone. که خود ازی میگه نسبت به کامپکت بون چی است؟ مقاومتش بسیار کم است. The bone in our body are living tissue that they have their own blood vessels and are made up of living cells which help them to grow and to repair themselves. خود بون که است میگه به شکل یک انساج زنده است در بدن ما که از خود حجرات داره، از خود بلد سپلای داره. وقتی که یا تخریب میشه، خراب میشه، از بین میره، پس قدرت از داره که خود بسازه. To repair themselves، که دوباره خود چی کنه؟ regenerate یا repair themselves، خود ترمیم بسازه. پس اگه اینمی کوالیتی را در بون نمی داشت، وقتی خدای نخواسته دست مشکست، پای مشکست، علاشه مشکست، کدام قسمت دیگه از مشکست، پس شاید اونمو شکستگی تا آخر عمر می بود. شاید ضرورت به این میشد که شما پای قطع کنید. اما امی که بون پس فیوز میشه، پس آستیو انتگریشن صورت میگیره، اینمی یک حکمت بسیار کلان است که شما تا بالا بدون از یک کدام صدمه به عظمتان برسه یا اگه خدای نخواسته رسیده باشه، پس دوباره سر زود دستان کار کرده میتونید. علتش است که تا بالا حجرات دوجه این عمل
حجراتی که او را می سازه یا دنتین حجراتی که او را می سازه وقتی ساخت از بین میره. پس وقتی که از بین رفت میبینین دندان که سیاه میشه دوباره او پس چی نمیشه. شاید در ذهن بستان بگرده که دنتین خود رپر میشه. او دنتین است که به شکل یک لایه بسیار نازک ترشح میشه. او دنتین اودونتوبلاست های نیست که پس اون قسمت دنتین که تخریب شده پس او رو رپر کنه. نه صرف او یک لیر چی است که محافظتی است به خاطر محافظت از پلپ. دیگه که است بون کامپوزد اف bone forming cells osteoblasts و osteocytes هستند. bone resorptive cells osteoclasts هستند. non mineral matrix که کلاژن است، نان کلاژن است، مثلا پروتئین است یا استروئید است. دوم inorganic mineral salts deposit within the matrix. چیز است سالت چیزی است یا منرال های است که یا در سختی، در مقاومت و در منرالایزیشن بون بسیار مهم است. کلسیم و فسفات است که این میره به نام هیدروکسی اپیتایت کریستال امیت میکنه. دوم cells in our bones are responsible for bone production, maintenance and modeling. modelingش منظور چیز ساخت ساز که بون ریمودلینگ میگه. یعنی حجراتی که در عظم هست یا مسئول چی است؟ مسئول از این است که بون پرودکشن تولیدش کنه، بون مینتین کنه، در جایی که کم میشه او را پس چی کنه؟ ریزورب کنه، دوباره بسازه. ان مدلینگ به این معنی که ساخت ساز. از یک طرف تحلیل، از دیگه طرف چی؟ تشکیل. که اینمی استروبلاست، استروسایتس و استروکلاست. اینمی حجرات است که هم عظم از بین میبره، هم عظم سخت میسازه و ببخشید ترشح میکنه و هم او را منتین میسازه. یعنی اگه قسم می بود که عظم ساخته میشد و دیگه حجرات از بین میرفت، شاید قسم می بود که پس دیگه اگه کدام جای صدمه میرسید پس دوباره قادر به این نمی بود که حجرات میساخت، نکروت میشد. دوم بون ماتریکس and types of bones. در اینجا شما قسمت از بون میخوانین یا قسمت از تایپ آف بون میسازین که بسیار مهم است. در اینجا استروئید که خود استروئید یا بون یا بون مرو is comprised of type 1 collagen. تایپ که خود بون از کدام کلاژن می باشه؟ تایپ 1 کلاژن می باشه. انن که non collagenous protein. The hardness and rigidity of the bone is due to the presence of mineral salt in the osteoid matrix, which is a crystalline complex of the calcium and phosphate hydroxyapatite. یعنی سختی بون یا منرالایزیشن هر چیزی که است، اگه دندان است، اگه بون است، یا چی است، یا اینمی منرال های است که کلسیم فسفات رول بسیار مهم داره. دیگه که مگنیزیم هم است، دیگه فلورین هم است یا فلوراید هم است که در سختی یا در منرالایزیشن دندان یا عظم چی میکنه؟ رول داره که اینمی رو به نام هیدروکسیپتاید یا سالت یا mineral salt میگه که در خود osteoid matrix قرار داره. Calcified bone contains about 25% of the organic matrix, 2 to 5% of which are cells, 5% water and 70% on inorganic minerals. 25% یا composed of enemy inorganic organic است که کلاژن است دیگه چیز است که در قسمت قرار داره. دیگه دو تا 5% حجرات است که در خود عظم قرار داره. 5% از او واتر یا آب می باشه. 70% از این ارگانیک مینرالز یعنی کلسیم فسفات هیدروکسیپتاید کریستال های است که در سختی دندان یا عظم بیش از حد رول بسازایی داره. Two types of bone can be identified according to the pattern of the collagen forming the osteoid. یکی woven bone است، یکی lamellar bone است که یکی دو بون است که تابع the pattern of collagen forming شناسایی شده. Virtually all bone in the healthy mature adult is lamellar bone. تمام بون هایی که هست که در کلان ها خصوصا در mature adult می باشه و به این شکل است. اینی رنگ یعنی بسیار جمعی بینین به اینی شکل می باشه، به شکل بسیار منفذدار، بسیار سراخدار. وقتی که هر قدر سن طرف مچورتی میره یا طرف ازی میره که ادالت شوه بون سخت میشه. اینی میره به نام چیت میکنه لاملر بون که این لاملر بون شما از کنده درختان میبینین که کنده درخت کلان که قطع میکنین به اینی شکل در رده ها هست. بون رو به نام شکل لاملر بون میگه. Bone modeling and remodeling. Modeling is when bone resorption and bone formation occur on separate surface. An example of this process during long bone increase in length and diameter.
ایره قسم یکی بون مدلینگ است یکی ریمودلینگ است. بون مدلینگ قسم است که میگه ریزورپشن در یک قسمت از بون صورت بگیره و فارمیشن در یک قسمت از بون، یعنی در سپریت سرفیس باشه یا در سطوح جدا باشه. که گفته که مثلا میگه example of this is during long bone increase in length and diameter، که اکثر اوقات میگه در لانگ بون یا در بون ها یا در استخوان های درازتان که خصوصا از دست پایتان است این قسمت ها خوب دیده میتونیم. بون modeling occurs during birth to adult and is responsible for gain in skeletal mass and change in skeletal form. که این خودش میگه در مسئول از این است که در شکل یا در قد یا در سکلتل یا در سیستم ساختمانی یا خود اطفال چی کنن تغییر بره. اینمی استخوان های است که یا دراز میشه کلان میشه و مسئول از این می باشه که طفل هایت یا قد طفل یا کلان را چی کنن بسازن. Remodeling is the replacement of old tissue by new bone tissue. Remodeling چی است که old tissue که است که یعنی انساج که در اونجا بسیار دیر مانده و را پس چی کنه replacement از چیز. This mainly occur in the adult skeleton to maintain bone mass. This process involves the coupling of bone formation, bone resorption, and consists of 5 phases. Activation as, resorption as, reversal as, formation as, and quiescence. در اینی یعنی وقتی که در یک بون ریمودلینگ صورت میگیره از اینی 5 مرحله میرسه که اکتیو میشه حجرات چی؟ حجرات آستیوبلاست و آستیوکلاست اکتیو میشه و بونی که دو قسمت ضرورت داره ریورس ریزورب میکنه، پس در ریورسل فیز میره، باز چی میکنه؟ فارمیشن چی است؟ آستیوبلاست سینتزیس نیو بون ماتریکس. حالا وقتی که مرحله از این آمد که بون ریزورپشن تخریب شد، ریزورپشن شروع شد، حالا پس حجرات آستیوبلاست اینجا میاد و چی میکنه؟ هضم نو میسازه. و دیگه مرحله آخر یا پنجمش osteoblasts become resting bone lining cells on the newly formed bone surface. osteoblasts که در اینجا به وجود آمده هضم که نو ساخته در اونموجه یا در حالت چی میره؟ رست به ایمانا که دیگه یا بون چی نمیکنه؟ ترشح نمیکنه. حالا بون نو که ساخته شده یا منرالایز میشه، یعنی می هضم که نو ساخته شده، ماتریکس که نو ساخته شده یا ترشح نو شده، اینمی بون حال ضرورت به این داره که چی شوه یا آیسته چی شوه؟ منرالایز شوه. منرالایز به این معنی که کلسیم فاسفیت اینمی سالت که میگین ماتریکس سالت کس یا باید حالا از بلد سپلای از طریق بلد سپلای داخل از میشه و منرالایزیشن از این صورت میگیره. از این خاطر گفته که اطفال وقتی در سن خردرکی می باشه خوب تغذیه کنید. خوب تغذیه به این معنی نه که او چاکلیت بتین، کاکائو بتین، بورا چای بتین صبحکی و شام، معلوم نیست اینمی چیزا را. مهم بر از یاری است که باید شیر استفاده کنن زیاد، از خرما استفاده کنن زیاد، از چیزایی که قوی می باشه استفاده کنه، از میوه‌جات استفاده کنه، از سبزیجات استفاده کنه، از ماست استفاده کنه، به خاطر که مقدار کلسیم فاسفیت در این چیزا بسیار زیاد است، پروتئین زیاد است، فایبر زیاد داره. اما نسبت به اینکه شما مثلا برگر استفاده کنه، چیزای سرخ شده استفاده کنه، از پیتزا زیاد استفاده کنه، همین باعث شده که پوکی استخوان یا اینمی آستیوپوروسیتی در نسل نو بسیار زیاد است. طفل که 15 ساله است باید درد پای دردی و کمر دردی و دست دردی را نفهمه، میبینین که زیادتر او به این مبتلا میشن و بسیار ضعیف میباشه استخوانش. This is the result of malnutrition. یا غذای نادرسته که یا استفاده میکنه. این بون ریمودلینگ یا بون مدلینگ بسیار رول داره. حالا دیگه است که به نام آستیو اینتگریشن هم میخوانیم که چی رقم آستیو اینتگریشن صورت میگیره، یعنی استخوان با یک چیزی که نو دوز واقع میشه چی رقم باید محکم شود. Osteointegration یا osteointegration is defined as a histological structural and functional direct contact between bone and bone marrow with titanium-based implant with fibrous tissue. The osteotomy site should heal with intramembranous ossification without cartilage tissue formation. یعنی دی مرحله را میگه که میگه آل بون با خود بون مرو و تیتانیوم بیست باید چی شوه؟ یک در کانتکت بیاید، در تماس بیاید. که در اینجا چی میشه؟ یعنی آستیوتومی در جایی که آستیوتومی صورت گرفته، در جایی که عظم دریل شده، برمه شده، should heal with intramembranous ossification without cartilaginous tissue formation. یعنی مثل intramembranous یک
غشا باید بین از یا باشه، اما اینمی غضروف نباشه. در مرحله اول که شما امپلانت پلیس میکنین در خود عظم که در اون قسمت پلیس میگیره، یک فایبرس تیشو در بین از یا ایجاد نمیشه، یعنی بالکل کانتکت عظم با خود چی میباشه؟ عظم میباشه. وقتی که ایره شما پلیس میکنین، مدت 2 ماه سر از این مگذره، اینمی عظم که در 4 طرف از این پرس شده، این کلش چی میشه؟ ریزارب میشه، ذوب میشه. و در اینمی بین از بین امپلانت و عظم که در این قسمت است، عظم نو ساخته میشه که اینمی میگه با قسم باید باشه که اینمی خود تیتانیوم یا چیزی را که پلیس کردین با بون و بون مرو، یعنی حجرات استخوان ساز، یعنی حجراتی که باعث ساخت ساز میشه در قسمت، یا باید خوب چی داشته باشه؟ کانتکت داشته باشه with a fibrous tissue که در بین از این کدام انساج فایبروتیک تیشو چی نشه؟ ایجاد نشه. Bonus contact with the implant surface undergoes morphological remodeling as adaptation to stress and mechanical loading. یعنی morphological undergoes morphological remodeling به شکل، یعنی morphological remodeling چی شوه؟ عظم دیگه ساخته شوه. adaptation to stress، در جایی که در اونمو استرس یا در اونمو فشار یا در اونمو جایی که شما با اونمو فشار او را چی کردین؟ داخل ساختین، با اونمو یا چی میکنه؟ ادپت میکنه. یعنی باید قسم باشه که قوی که بالا از این وارد میشه مکانیکال لودینگ یا در وقت فعل جویدن شما انجام میدین، اینمی باید اونمو قوه چی باشه؟ ادپتیشن کنه. دوم چی میگه؟ The turnover of the peri-implant mature bone in integrated implant is confirmed by the presence of the medullary and marrow spaces containing osteoclast, osteoblast, and mesenchymal cells and lymphatic blood vessels next to the implant surface. یعنی turnover یعنی تخریب اینمی عظم، چیزی که در 4 طرف عظم قرار داره، اینمی میگه confirm میشه by the presence of the medullary or marrow spaces. marrow spaces یعنی فضاهای بسیار کوچک که در اینمی قسمت میگه در اینجا حجرات آستیوبلاست و آستیوکلاست هم است و دیگه میزنکیمل سلز است، یعنی حجرات است که صرف ضرورت به این داره که یک سیگنال برش برسه، چیز بلاد وسل همه چیز است next to the implant. پس یا چی میگه؟ ترنوور از یا شروع میشه، یعنی عظم که در 4 طرف از است در اینجا 2 حجرات فعال میشه، یکی آستیوبلاست هم فعال میشه، آستیوکلاست. عظم که تحت فشار آمده عظم که میشه از بین میره، در اونجا حجرات آستیوبلاست فعال میشه و ریزارب میکنه و در مقابلش چی شروع میشه؟ آستیوکلاست. پس بون نو میسازه. از این خاطر براتون گفته دکتر صاحب وقتی شما امپلانت پلیس میکنین 2 ماه بعد سر از کراون نصب میکنین. علت از 2 ماه بعد کراون چی است؟ علت از اینمی است که می در 4 طرف پیری امپلانت، یعنی در 4 طرف امپلانت که بود مچور بود در اونجا قرار داد که او ترنوور یعنی تخریب از بین رفتن از او شروع میشه و بعد از او به جای از او عظم نو ساخته میشه. درست؟ عظم که نو که ساخته شد اینمی باعث از این میشه که مقاومت امپلانت چی میباشه؟ بیشتر میباشه. حالا چیزی است که فکر میکنید خود امی پره امپلانت که میبینین یا تریدز که میگیره، اینمی این باعث از این میشه که در مقابل قوی کششی یا در مقابل تنسایل استرس امپلانت پس از اونجا چی نشه؟ بیجا نشه. Osseointegration که هست میگه the mechanism by which endoosseous implant become integrated in the bone can be subdivided into the 3 separated phenomena. بس سی پدیده یاد چی میشه؟ مبادل میشه. یعنی مکانیزم که توسط از او اندوشیس امپلانت، اندوشیس امپلانت یعنی امو عظم که با امپلانت در تماس است و به 3 طریقه. یکی آستریوکاندکشن. آستریوکاندکشن به این معنی که بالای عظم، بالای سرفیس یا بالای سطح عظم نو ساخته میشه. دینو بون فورمیشن چی معنی؟ دینو بون فورمیشن به این معنی که اکثر اوقات در اونجا شما امپلانت که پلیس میکنین، خصوصا در ساینس لفتینگ، اگر دو منفذا میگه باشه اونجا شما آستیو اینتگریشن نمیکنین به خاطر که اونمو جای خالی که از خودش حجرات نو ساخته میشه. و بون ریمودلینگ. بون ریمودلینگ چی معنی؟ هم ساخت و ساز که اونمو صاحب چی شروع شوه؟ ساخت و ساز شروع شوه. دیگه چی است که آستیو اینتگریشن؟ دیگه آستیو اینتگریشن is also a mature measure of implant stability which can occur at 2 different stages, primary and secondary. Osteointegration is also a measure of implant stability. آستیوینتگریشن دیگه چیزی است که میگه امپلانت استیبیلیتی یا مقاومت معلوم میکنه، اما این در 2 استیج صورت میگیره.
یکی پرایمری استیبیلیتی، یکی سکندری استیبیلیتی. پرایمری استیبیلیتی از این که هستک یا پرایمری مقاومت ابتدایی امپلانت زمانی به دست میایه که او در جای غرس شوه که اونجا عظم کامپکت باشه. یعنی هر قدر که کامپکت بون باشه در او ساحه، اونما قدر آستیو انتگریشن یا مقاومت یا استیبیلیتی امپلانت زیاد است. سکندری استیبیلیتی on other hand offer biological stability to bone regeneration and remodeling of the implant. یعنی دوم استیبیلیتی که وجود میایه در اینجا میایه که چی رقم ریمودلینگ در اون ساحه یا ریجنریشن بون در اون ساحه چهار طرف امپلانت صورت میگیره. اما اولین استیبیلیتی از این است که وقت شما در هر جایی که اونجا کامپکت بون زیاد باشه در اونجا خوب اجرا میشه یا خوب نتیجه میده در قسمت. Many methods have been tried clinically demonstrate osteointegration of the implant alloplast material. These are alloplast material یعنی در نمو متریالی که در قسمت استفاده میکنه. alloplast یعنی چیزی که مصنوی در قسمت استفاده میشه یا عظم مصنوی در قسمت استفاده میشه. Performing a clinical mobility test یعنی در خود کلینیک هم شما وقتی که امپلانت پلیس میکنین چک میکنین که موبایل است یا خوب محکم است. و یا هم دوم وقتی که شما امپلانت تایپ میکنین دوم بسیار معلوم میشه که آیا امپلانت سخت بسیار به سختی داخل عظم میشه، بسیار به سادگی و بسیار آرام میره. دوم radiograph demonstrate apparently direct contact between bone and implant have been cited as evident of osteointegration. دوم شما در رادیوگراف میگه این دیمونستریت یا نشان داده میتونین که بین امپلانت و بین خود عظم یک فاصله نه دایرکت کانتاکت با عظم داره. یعنی تو نیست که امپلانت پلیس کردین چهار طرف از روی ریلیسنسیس سی است. این به این معنی که امپلانت در خود عظم داخل نرفته. The use of a metal instrument to tap implant and analyze transmitted sound may in the theory be used to indicate proper osteointegration. اکثر اوقات یا چی گفته که وقتی شما امپلانت اپلیس کردید در اونجا دیگه کاری که شما میتونین قسم است که شما یک چیزی را بگیرین متال اینسترومنت از متال باشه که متال یا فلزی باشه که شما در امپلانت میزنین اونمو ساوند که میایه از او شما میتونین که انالایز کنین یا تجزیه کنین یا معلوم کنین که osteointegration صورت گرفته یا هم نگرفته. دیگه چی است که در این قسمت شما او را چی میکنین استفاده میکنین؟ ببخشین. A clinical application of RFA include establishing a relationship between the exposed implant length and resonance value of the ISQ. RFA که از Resonance Frequency Analysis است که این یک میتود است که به خاطر از این که استیبیلیتی یا مقاومت یک امپلانت معلوم کنه. دومش ISQ است که امپلانت استاندارد کوتاینت است که دیگه معلوم میشه که یک امپلانت را که شما پلیس کردین به کدام اندازه مقاومت داره. از این دو میتود شما استفاده کرده میتونین. ببخشین که مخففش بود نامش از یادم رفته بود. دوم point to remember چیزی را که میگه شما باید به یاد داشته باشید titanium is an ideal material for implant dental implant. بسیار یک مواد خوب یا مواد ایدئال است. دوم titanium is biologically inert thus it does not trigger foreign body reaction. یعنی تیتانیوم که است به حساب بیولوژیکلی یا به حساب بیولوژی یک چیز بی ضرر است به بدنتان. از این خاطر میگه کدام ریاکشن یا کدام عکس العمل بدنتان به او نشان نمیده. Implant placement kit include design drill that are used in a sequence to remove bone as traumatically as possible. یعنی در خود کیت امپلانت شما باز پسان میبینید دریل یا برمه های را یا ایجاد کردن که از خردترین برمه که لندمن دریل است تا برمه که شما امپلانت پلیس میکنین بسیار بسیار بد قسم دیزاین شده که یا به اندازه که ممکن است شما باید چی کنین او را ریموف کنین یا پس کنین به خاطر از اینکه تروما نرسانه. Implant insertion is performed according to with normal practice of aseptic surgery. یعنی باید قسم یا را شما امپلانت پلیس کنین که
ساحه باید اسپتیک باشه، یعنی میکرو باکتریا از این چیزا، همه چیز باید چی باشه، هر چیز از شما باید استرلایز کرده باشید. Limiting thermal damage require using a sharp dental implant drills run at very low speed and providing copious cooling irrigation. یعنی وقتی که شما به خاطر از اینکه ترمل یا حرارت انتقال نکنه به خود عظم، از این خاطر شما میگه برمه های را استفاده میکنیم که بسیار تیز باشه و بسیار سرعت کم باشه، از این خاطر که خود یعنی سیستم ایریگیشن و کولینگ فراوان داشته باشه که اونجا بار بار شما آبیاری کنین، ساحه آب نرمال سلاین انداخته برین که برمه باید یا دریل باید گرم نباید که باعث ازی شود که حرارت انتقال کنه. Ideally once inserted the implant should be have minimal movement while bone is allowed to biologically adhere to implant surface. وقتی که میگه شما او رو انزرت کردین یا ماندین، بعد از اون میگه بسیار حرکت کوچک باید موومنت داشته باشه یا بسیار کم باشه، به خاطر از اینکه این نشان بده که adhere to implant surface، که بون به implant surface چی شده؟ چسبیده. The primary stability of implant at the time of placement depend on the nature of the bone. ببینین بازم گفته که در ابتدا امپلانت که شما پلیس میکنین، سختی امپلانت صرف به این است که در کجا شما او را پلیس کردین، کدام اندازه عظمتان سخت بود. Cortical bone provides more primary stability than cancellous بود. از این خاطر گفته که عظم مندیبل یا عظم که کامپکت باشه بسیار زیاد سپورت میده. مگزیلا انجینر has more spongy bone. پس مگزیلا سپورت عظمش چی است؟ کم است. خب این بود درس امروزتان.